درود بیکران بر شما. تو این ویدیو میخوام یک تست جالب رو با تستر باتری ZT-DQ02 انجام بدم. ببینم این دستگاه چطور میتونه مقاومت‌های بسیار پایین در حد میلی اوم رو اندازه‌گیری کنه. من اینجا یک شنت جریان دارم که مقدار مقاومت روی بدنه اون مشخص نشده. میخوام با این دستگاه مقاومت اینو اندازه‌گیری کنم. البته ZT-DQ02 قابلیت‌های دیگه‌ای هم داره. به عنوان LCR متر هم میشه ازش استفاده کرد. ولی تو این تست فقط من میخوام روی اندازه‌گیری این مقاومت با مقدار خیلی پایین تمرکز کنم. اول دستگاه رو روشن کنم. این دکمه رو فشار میدم. حالا برای اینکه بتونیم این پراپ های کلوین رو نصب کنیم، در اینجا حالت فشاری داره. یعنی اینو باید بچرخونم، فشار بدم. به همین راحتی وصل میشه. اگر روی این دکمه بزنم، حالت LCR متره. خازن، سلف، امپدانس، خازن و میره تو حالت تست باتری. در اینجا دو تا مقدار نوشته ولتاژ H، ولتاژ لو. این دو تا پارامتر حد بالایی و پایینی ولتاژن. برای ارزیابی وضعیت باتری استفاده میشن. یعنی دستگاه ولتاژ اندازه‌گیری شده رو با این محدوده مقایسه میکنه. به خاطر همین این دو تا مقدار ولتاژی نیستن که دستگاه تو این حالت میخواد به شنت اعمال کنه. حالا قبل از اتصال شنت اول مسیرهای اندازه‌گیری رو بررسی کنیم. من برای این کار 4 تا سیم هستش. این دوتا رو به هم وصل میکنم. همونطور که مشاهده میفرمایید دستگاه مقدار بسیار پایینی رو تقریبا حدود 0 میلی اوم داره نشون میده. اما این 4 تا سیم چه کاری انجام میدن؟ در اندازه‌گیری 4 سیمه 2 تا سیم برای عبور جریانه و 2 تا سیم برای اندازه‌گیری ولتاژ روی قطعه هست. اینجا هم دقت بفرمایید نوشته HPOT HCUR. این ولتاژ بالا هست و این جریان بالا. در اینجا نوشته LPOT LCUR. این برای ولتاژ پایینه و این برای جریان پایین. به یاد داشته باشید که در LCR متر نباید ولتاژ وارد کنیم. من از تستر باتریش دارم استفاده میکنم. این روش 4 سیمه برای اندازه‌گیری مقاومت‌های بسیار پایین اهمیت داره، چون مقاومت سیم‌ها و اتصالات میتونه تو اندازه‌گیری مقاومت‌های چند میلی اوم قابل توجه باشه. در واقع دستگاه جریان رو از مسیر مخصوص خودش عبور میده و افت ولتاژ ایجاد شده روی قطعه رو با 2 تا سیم دیگه اندازه‌گیری میکنه. به خاطر همین تأثیر مقاومت سیم‌های مسیر جریان و همون اتصالات تا حد زیادی از نتیجه اندازه‌گیری حذف میشن. حالا میخوام شنت رو وصل کنم یا شانت رو. یه پراپ رو اینجا میزنم، پراپ دوم رو اینجا. چند ثانیه صبر میکنیم تا عدد پایدار بشه. همونطور که مشاهده میفرمایید 2.27 میلی اوم داره نشون میده. پس میتونیم بگیم مقاومت اندازه‌گیری شده در این شنت در شرایط فعلی و در دمای فعلی حدوداً 2.33 هست. البته کمی نوسان داره که باید پایدار بشه. همونطور که گفتم مقاومت شنت یک مقدار کاملا ثابت در تمام شرایط نیست. با عواملی مثل دما میتونه تغییر کنه. همچنین در مقاومت‌های بسیار پایین کیفیت اتصال و نحوه قرارگیری پراپ ها هم اهمیت زیادی داره. پس در واقع اینجوری میتونیم بگیم مقاومت این شنت در شرایط این اندازه‌گیری حدوداً 2.37 در حال حاضر. نکته مهم تو این تست استفاده از روش 4 سیم یا کلوینه. روشی که برای اندازه‌گیری مقاومت‌های خیلی کم مثل همین شانت خیلی دقت بهتری نسبت به اندازه‌گیری‌های 2 سیمه معمولی داره. ممنونم که این ویدیو رو هم نگاه کردید.